به نام الله بخشاینده و مهربان. برنامه دیگری رمضانی برای خواهرم. سنت نماز بامداد را بخوان. نماز سنت بامداد اجر و ثواب بزرگ دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم این نماز را دائما می خواندند و هیچگاه آن را ترک نمی کردند. حتی در سفر هم ادا می نمودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در شأن این نماز فرمودند: 2 رکعت نماز سنت، یعنی نماز سنت بامداد، از دنیا و از آنچه که در آن است بهتر می باشد. روایت مسلم. اگر معنایش، اگر نماز سنت بامداد تا این درجه فضیلت داشته باشد، پس نماز فرض بامداد چگونه باشد؟ خواهر گرامی، در این نماز سوره های کوتاه را قرائت نموده به قدر امکان این نماز را کوتاه و سبک بخوان، چون که رسول الله صلی الله علیه و سلم این نماز را کوتاه و سبک می‌خواندند. در رکعت اول این نماز سوره کافرون را بخوان، در رکعت دومش سوره اخلاص را بخوان، یا اینکه در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را بخوان و در رکعت دوم آیت 52 سوره آل عمران را بخوان، یا اینکه در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را بخوان و در رکعت دوم آیت 64 سوره آل عمران را بخوان. در کتاب صحیح مسلم آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در سنت بامداد در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را می‌خواندند. بسم الله الرحمن الرحیم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. و در رکعت دوم آیت 52 سوره آل عمران را می‌خواندند. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. در کتاب صحیح مسلم در روایت دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در سنت بامداد در رکعت اول آیت 136 سوره بقره را می‌خواندند و در رکعت دوم آیت 64 سوره آل عمران را. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. پس از خواندن سنت بامداد پهلوی راست خود را به زمین گذاشته کمی باشد هم استراحت نما. پیامبر صلی الله علیه و سلم در خانه خود نماز سنت بامداد را می خواندند و پهلوی راست خود را به زمین گذاشته کمی استراحت می کردند. سپس برای ادای نماز فرض بامداد به مسجد روانه می شدند. عایشه رضی الله عنها می فرماید پیامبر صلی الله علیه و سلم هرگاه نماز سنت بامداد را می خواندند
به پهلوی راست خود استراحت می کردند. روایت بخاری. همچنین از عایشه الله از او راضی باشد آمده است پیامبر صلی الله علیه و سلم هرگاه نماز سنت بامداد را می خواندند اگر من بیدار باشم با من صحبت می کردند و الا به پهلوی راست خود استراحت می کردند. روایت بخاری و مسلم. تماشابینان عزیز، روز دیگر انشاءالله درباره ادا کردن فرض نماز بامداد با شما صحبت خواهیم کرد. شبکه‌های ما را همراهی کنید و حتما آبونه شوید و نوار را به دیگران نیز فرستید.